افسران تیپ نوهد و اختصاص 29 نفر از افسران فارغ التحصیل دانشکده اسب گروگانگیری جمعی زنان و کودکان میزنن که وضعیت رو هر لحظه اونده یگانه یه افسون از اون شجاع. صدفان آریا موفق شد 3 افسر، 4 درجه دار و 3 سرباز ارتش امروز قراره که وارد دنیای یک فرمانده و یک گردان بشیم که آوازه سلحشوری و عملیات هاشون حتی توی دنیا شناخته شده است. این گردان فوق‌العاده و فرمانده سلحشورش کارهایی انجام دادن، عملیات هایی رو به سرانجام رسوندن که تا به امروز هیچ کس در مورد اونا هیچ صحبتی نکرده و شاید اصلا جرأت این رو نداشته که در مورد این قهرمان های ایران زمین صحبت بکنه. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروز برای وفای به عهد پیش شما اومدم. مطمئنم که خیلی از شماها منتظر این ویدیو بودین تا ما در اختیار شما بذاریم و ما هم انجام وظیفه کردیم و قراره که عملیات های این گردان فوق‌العاده و فرمانده اعجوبه اونا رو برای شما داخل این ویدیو به صورت کاملا جزئی باز بکنیم و بعد از اون وارد سرفصل‌های بعدی عملیات‌های فوق‌العاده گردان شاهین 715 بشیم. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواهای بعدی ما با خبر بشین. لایک و کامنت هم فراموشتون نشه. اما در ابتدا به من اجازه بدین که این فرمانده سلحشور، شجاع و قهرمان ایران زمین رو من به شما اونجوری که درخور، شایسته و بایسته است به شما معرفی بکنم. سرلشکر قهرمان، سرلشکر سرافراز یعقوب علیاری، مردی که هیچ کس مثلش نبود، بنیانگذار و اولین فرمانده لشکر 58 تکاور ذوالفقار ارتش، یک جنگاور افسانه‌ای، یک انسان که وقتی هنوزم اسمش جایی به زبون میاد اونهایی که ایشون رو میشناسن به احترامش از جای خودشون بلند میشن و احترام میذارن. یه مرد واقعی که توی مهر 1318 شمسی توی شهرستان ارومیه به دنیا اومد. اما برای چی؟ اون به دنیا اومده بود که برای ایران زمین افتخار آفرینی بکنه. انگار که از همون بچگی سرنوشتش با سربازی و میدان برای ایران گره خورده بود. دوران ابتدایی و دبستان رو توی نوید فتح گذرون و دوره متوسطه رو توی دبیرستان ابن سینا. 2 سال آخر دبیرستان اون موقعی بود که یعقوب مثل یک آتیشی که نمیخوابه شعله‌ور میشد. رفت مدرسه نظام، همون جایی که پایه های سربازهای واقعی رو میسازن و آماده شد تا یک روز داخل ارتش افتخار آفرینی بکنه. سال 1338 وقتی که همه شاید نمیدونستن که آینده قراره که چه اتفاقی بیفته، وارد دانشکده افسری شد و سال 1341 با درجه صدفان دومی و رسته پیاده راهی دوره مقدماتی شد. 1 سال بعد با نمره ممتاز
فارغ التحصیل شد و رفت توی یگان چترباز، همون یگان معروف که بعدها به تیپ 23 نیروهای مخصوص شناخته شد. اما این تازه شروع ماجراست. یعقوب علیاری دوره‌های نظامی رو یکی پس از دیگری فتح کرد. انگار هیچ چیزی نبود که ایشون نتونه یاد بگیره. دوره‌های چتربازی، مربی پرش چتربازی در ایران، نیروی ویژه ایران یا همون تیزیلان که الان توی کشورهای دیگه به یک اسم دیگه این دوره شناخته میشه، ولی بنیانگذار این دوره یعقوب علیاری بوده. همه رو با نمره ممتاز پشت سر گذاشت. بعد از اون رفت به انگلیس و دوره لانگ هوپ رو دید و دنیای نیروی ویژه رو اونجا تونست پشت سر بگذاره و تمام مراتب رو به درستی طی بکنه. بعد از اون دوره های دلتا فورس و رنجر، جنگ روانی و ضد جنگ روانی، دوره های پدافند شیمیایی، میکروبی و رادیواکتیو رو در آمریکا گذرون. حتی ایشون دوره های آموزش زبان انگلیسی رو هم اونجا پشت سر گذاشت و همه رو با استعداد و نبوغ بی‌نظیرش تمام کرد. حتی دوره اسکی و جنگ در کوهستان رو توی فرانسه پشت سر گذاشت و همه رو با بهترین نمرات ممکن قبول شد، چون برای یعقوب علیاری واقعا هیچ چیزی غیر ممکن نبود. تا قبل از انقلاب فرماندهی تیم عملیاتی نیروی ویژه یا همون تکاشا رو به عهده داشت. بعد شد فرمانده تیپ ب عملیاتی شاهین ها، افسر رکن سوم گردان 137 تیپ 23 نوهد و گردان 131 تیپ و سال 1351 دوره عالی پیاده نظام رو با نمره ممتاز تمام کرد و دوباره برگشت به تیپ 23 تکاور، آماده برای کارهای بزرگتر و دشوارتر. سال 1353 با سپاه صلح سازمان ملل به مدت 6 ماه راهی ویتنام شد. تجربه‌ای که نه فقط رزمی بلکه ذهن و فکرش رو هم آماده کرد تا هر چالشی رو بتونه مدیریت بکنه. یعقوب علیاری نماینده ایران توی طرح‌ریزی‌های نظامی در آلمان و پایگاه آمریکایی نیروهای ویژه بود و جزوات و آموزش‌های جنگ‌های نامنظم رو تدوین و بروز می‌کرد. اینجا رو داشته باشید فعلا. حتی به عنوان افسر ویژه ستاد عملیات تسک دماوند در عمان و در جنگ ظفار حضور داشت. افتخاراتش واقعا اگر بخوای به همه اونا فکر بکنی و همه اونا رو بیان بکنی مغزت سوت میکشه. انگار به زندگی چندین نفر داری نگاه میکنی. 2 سال متوالی با درجه سرگردی نماینده ایران در نشست‌های پیمان ناتو بود و در زمینه طرح‌ریزی و هدایت جنگ‌های نامنظم نظر میداد و به ثبت میرسوند. ایشون هم به زبان انگلیسی بسیار مسلط بود و هم زبانهای دیگه و آخرین دوره نظامی خودش رو که دوره فرماندهی و ستاد مشترک ارتش همون دافوس بود توی دانشگاه نظامی کویته پاکستان گذروند و با یک کوله‌بار دانش و تجربه برگشت به ایران. مدتی هم مدرس دانشکده فرماندهی و ستاد مشترک شد. یعنی نه فقط که می جنگید، ایشون تدریس هم می کرد و اون آموزه های خودش رو به بقیه همرزمای خودش انتقال می داد. اما ایشون یک فرد نظامی بود، یک فرد نظامی که به کشورش پایبند بود. بعد از پیروزی انقلاب مسئولیتی داشت برای هدایت یک سری از جبهه‌ها برای اینکه ارتش بتونه دوباره قدرت رو به دست بگیره. اما با دستگیر شدن ژنرال‌های جهانبانی، بدرعی، رحیمی و متعاقباً خسروداد که اومدن اینها رو دستگیر کردن، ایشون بدون لحظه‌ای درنگ با صدور چراغ قرمز خطر
و توقف عملیات از طریق شبکه خانه‌های بیسیم امنیت دیگر افسران رو حفظ کرد و اجازه نداد که دیگر افسران به خطر بیفتند. ولی داستان به همینجا ختم نشد. ایشون یک بار در 4 اسفند 57 دستگیر شد و 10 اسفند 57 همراه با ژنرال بیدابادی توسط خلخالی دادگاهی شد، اما با دخالت سپهبد قرنی و قره‌باغی آزاد شد و دوباره به ستاد مشترک ارتش برگشت. مجدداً در خرداد 58 با دسیسه‌های فردوست دستگیر شد. جرم‌هایی که به ایشون منتسب کرده بودند: همکاری با ارتش آمریکا در جنگ ویتنام، همکاری با اسرائیل در بلندی‌های جولان علیه نیروهای فلسطین، سرکوب و کشتار مردم و نیروهای آزادی بخش ظفار. اما حقیقت این بود که فردوست دنبال کلیدها و دارایی‌های پنهان ایران بود و روس‌ها هم که دیگه میدونید دنبال انتقام بودند. تیمسار چند بار بعد از اون هم دستگیر شد که آخرین مورد اون مربوط میشه به عملیات شاروخی. در 25 آبان 1359 با درخواست‌های مکرر جناب چمران و رئیس جمهور وقت یعنی بنی صدر و تعداد زیادی از افسران و درجه داران دوباره با تنزیل درجه ایشون آزاد شد و حالا به نقطه‌ای رسیدیم که سرنوشت ایران دوباره به حضور و توانایی‌های این قهرمان ایران زمین نیاز داشت. در اول آذر 1359 با توجه به کمبود نیرو و نیاز به تشکیل یگانهای جدید، نیروی زمینی ارتش دوباره از ایشون درخواست میکنه و به ایشون مأموریتی میده تا تشکیل تیپ 58 تکاور رو توی پادگان قصر تهران به عهده بگیره. بدین ترتیب جناب علیاری مسئول تأسیس، سازماندهی، آموزش و فرماندهی تیپ 58 تکاور ذوالفقار شد و پس از اون هم با آموزش با همون تیپ تکاور قهرمان راهی جبهه شد. برای پایه‌گذاری‌های این تیپ در مدت بسیار کوتاه با استفاده از 23 نفر از افسران تیپ نوهد و اختصاص 29 نفر از افسران فارغ التحصیل دانشکده افسری و تشکیل آموزشگاه درجه‌داری غیر سازمانی با استعداد 250 نفر گردانهای یکم و دوم تیپ سازماندهی شدند و آماده عملیات شدند. در ساعت 14-22 اردیبهشت 1360 دستور حرکت تیپ از پادگان قصر تهران به منطقه گیلان غرب صادر شد. گردان یکم تکاور به فرماندهی سرگرد رحیم رحمانی و گردان دوم به فرماندهی سرهنگ دوم حمزه بزرگمه مأموریت پدافند از منطقه بانسیران یا همون داربلوط گیلان غرب رو در 25 اردیبهشت 1360 گرفتند. ظرف 48 ساعت هر دو گردان روی خطوط دفاعی مستقر میشن و آماده برای هر تهدید و هر حمله‌ای که دشمن حتی میخواست بهش فکر بکنه. اما این واقعا تازه شروع کار بود. گردان‌های سوم و چهارم تیپ به تدریج سازماندهی میشن و سازمان رزمی تیپ با 4 گردان تکاور کامل میشه. یعنی یک تیپ کاملا آماده، مرگبار و بیرحم و همشون آماده دستور گرفتن از فرمانده قهرمان خودشون روی خطوط دفاعی، با فرماندهی که همه حرکاتش مثل یک استراتژیست و یک جنگجوی واقعی بود. ایشون هر دستور خودشون رو با سرعت برق و دقت افسانه‌ای صادر میکرد، حتی در شرایطی که دشمن فکر میکرد که کنترل داره روی جبهه. جناب علیاری با هوش و تجربه نیروهای ویژه خطوط دشمن رو دوباره میشکست و نیروهاش رو از تله ها عبور میداد. هر عملیاتی که اجرا میشد تاکتیک و ابتکار خاص ایشون و افسران زبده‌ای که در کنار ایشون بودن
کاملا تأثیرگذار بود و برای هر سرباز درس واقعی از شجاعت و مدیریت میدان بود. تیپ 58 تحت فرماندهی ایشون یکی از حرفه‌ای ترین و مرگبارترین یگانهای تکاور ارتش ایران شد. هر حرکت، هر عملیات یه صحنه اکشن واقعی بود که حتی فرماندهان رده بالا رو هم متحیر میکرد. یعقوب علیاری نه فقط که یه فرمانده بود بلکه روحیه دهنده بسیار قوی هم بود، آموزگار و طراح استراتژیک بی‌نظیری بود. حسابش رو بکنید دیگه، اون همه تجربه جهانی رو ایشون آورده که توی عمل نشون بده و در خدمت میهن از اون تجربه ها استفاده بکنه. جناب علیاری مأموریت ها رو با مدیریت مثال زدنی یکی پس از دیگری به اتمام میرسوند و به سرانجام میرسوند، اونقدری که مورد تشویق و تقدیر مقامات ارتش و مقامات وقت دولتی اون موقع قرار گرفت ایشون. و اینجاست که میخوام بهتون بگم همین فرماندهی که تا قبل از اون میخواستن ایشون رو اعدامش بکنن و تیربارونش بکنن، الان توی همون لحظه داشت جانفشانی میکرد و نیروهاش رو به درستی در راستای اعتلاع ایران زمین هدایت میکرد. علیاری از خاکریز آمده بود، از دل جبهه، خاکریزایی که با چنگ و دندون ساخته شدن، با جان حفظ شدن و با خون مقدس. سازمان و توان رزمی تیپ 58 اینقدر موفق بود که بعد از عملیات‌های مختلف به لشکر 58 ارتقا پیدا کرد. و اما میرسیم به قسمت جذابتر این ویدیو، جایی که میخوام در مورد عملیات‌ها و در مورد یک گردان مخوف برای شما صحبت بکنم که تا به امروز هیچ کس در موردش هیچ حرف مستندی رو نزده و هیچ اطلاعاتی در مورد این عملیات ها هیچ جایی منتشر نشده. و اینجا ما برای اولین بار داریم این عملیات ها رو برای شما سرگشایی میکنیم که از جناب آریا هم داخل تمام این عملیات ها برای صحه گذاشتن به تمام کلامی که من دارم به شما عرض میکنم استفاده میکنیم. اینجا این رو باید به شما بگم که جناب یعقوب علیاری سرلشکر قهرمان ایران زمین فقط فرمانده تیپ 58 ذوالفقار نبود، ایشون فرمانده گردان مخوف و مرگبار شاهین 715 هم بود، گردانی که کاملا محرمانه و در سایه متشکل از تکاورهای بسیار نخبه آموزش دیده در سطح جهانی تشکیل شده بود. کسایی که آموزش‌های تاسک فورس، آموزش‌های دلتا، آموزش‌های عملیات‌های ویژه و خیلی از آموزش‌های بسیار سخت و طاقت فرسایی که شاید همین الان هم نمیتونه یک نفر به تنهایی تمام این آموزش‌ها رو پشت سر بگذاره رو این عزیزان پشت سر گذاشته بودند. این گردان چشم و گوش پنهان میدان نبرد بود و هیچ کس هم نمیدونست که دقیقاً چه مأموریت‌هایی رو انجام میدن. هیچ گزارش رسمی و هیچ رسانه‌ای تا به امروز دربارش حرفی نزده تا به الان و من میخوام اینجا دونه بدونه این عملیات ها رو برای شما سرگشایی بکنم. بله، این یگان از نظر مهارت آمادگی در سطح یگان‌های ویژه امریکا، انگلستان، روسیه و اسرائیل بود. اما فرقشون یه چی؟ اونا برای دستور می جنگیدن، اینا برای وطن. شاهین 715 یه یگان نبود، یه افسون بود، افسونی از نبوغ، شجاعت، ایثار و اون سوگند و شعار مقدس، تنم برای وطنم. تنم برای وطنم، تنم برای وطنم، تنم برای وطنم. این افسون رو مردانی نوشتند مثل تیمسار،
جاویدنام علیاری، سرهنگ فرتاشمهر، سرهنگ رحمانی، سرهنگ بزرگمهر، سروان امیر و بسیاری از افسران و عزیزانی که در حقیقت برای این یگان زحمت کشیدن. مورد اول، عملیات شناسایی و خنثی‌سازی گروه چریک‌های فدایی خلق در سال 1356 قبل از انقلاب. جناب یعقوب علیاری و تیم شاهین 715 وارد یک عملیات فوق سری و حساس میشن. سال 56 شهرستان کرج، جایی که شهربانی و ساواک خانه‌های تیمی گروه چریک‌های فدایی خلق رو شناسایی کرده بودند. اما اوضاع از اون چیزی که به نظر می رسید خیلی پیچیده تر بود. در حین درگیری 3 نفر از 12 نفر اعضای گروه دست به گروگانگیری جمعی زنان و کودکان میزنن که وضعیت رو هر لحظه بحرانی تر میکنه. هر لحظه ممکن بود که یه فاجعه ای اونجا رخ بده. اما تیم شاهین 715 با تمرکز، شجاعت و دقت بسیار ناب موقعیت رو بررسی میکنن و تصمیم میگیرن که به شیوه بسیار حرفه‌ای و با کمترین ریسک عملیات رو مدیریت بکنن. این مأموریت فقط با یه شناسایی ساده به سرانجام نرسید. این یک آزمون واقعی بود از مهارت‌های رزمی و مدیریتی یعقوب علیاری و تکاوران شاهین 715، جایی که هر حرکت میتونست تفاوت بین موفقیت و فاجعه باشه. بریم صحبت‌های جناب آریا رو در این مورد بشنویم. خب عملیات‌های در حقیقت یگان شاهین 715 که در حقیقت اون موقع به نام تکاب شاه 715 بود و با توجه به اینکه یکی از مأموریت‌های این یگان که تحت مجموعه یگان بالادستی خودش بود که حالا لزوما الان لازم نیست در موردش گفته بشه، دقیقا قبل از انقلاب در سال 56 اعلام شد که در شهرستان کرج شهربانی و ساواک چند تا خانه تیمی گروهک‌های سازمان رو شناسایی و خب بر اساس اون چیزی که سازمانشون بود محاصره کردن و عملیات کردن. در طول عملیات 3 نفری که داخل خونه بودن و چند نفری که اطراف بودن، این 3 نفر از 12 نفری بودن که داخل اون خونه کی. این 3 نفر در یک فرصتی از خونه همسایه رد میشن و وارد خونه همسایه میشن و حدوداً بین 10 الی 15 خانم و بچه، دختر بچه و پسر بچه، چون منطقه کارگری بود بدون ساخت و سازهای مهندسی و خب داخل خونه هم افراد زیاد. خب بررسی هایی که شده بود در اون لحظه، تیم که میتونست وارد این عملیات بشه و گروگانگیری رو به نحو احسن بدون دادن تلفات بتونه عملیات کنه، این عملیات به تکاش 715 بود و بلافاصله تیم اونجا حضور پیدا کرد و در یک عملیات کاملا موفقی حتی اون 3 چریک هم فرصت این رو پیدا نکردن که از قرصای سیانور خودشون استفاده کنن. و اما عملیات شماره 2، یک مأموریت که نه فقط نیاز به جنگیدن داشت بلکه سرنوشت زندگی یک ملت، تاریخ و آینده داخلش نهفته بود. تیم شاهین 715 وارد عمل شد تا خانه‌های شبکه بیسیم رو نجات بده، جایی که ارتباط عصای قلمرو دفاعی قلب میدان بود. اما کار فقط به بیسیم و رادیو ختم نمیشد. تیم رفت داخل تا خانواده های افسران رو نجات بده، زن و بچه هایی که هدف گروه ها واقع شده بودند و جونشون در خطر بود. نجات اونها برای شاهین 715 توی اولویت اصلی بود بدون هیچ چون و چرایی. همزمان
دستهای محکم شاهین 715، بعضی اسناد مهم تاریخی، طرحها و نقشه‌های بسیار محرمانه توپوگرافی شده معادن و منابع رو بیرون کشیدن. مدارکی که اگر به دست دشمن میافتاد یعنی فروپاشی برنامه‌ریزی و امنیت کشور، چیزی که همین الان هم هنوز داره از اونا استفاده میشه. این رو میدونستید که نقشه‌های توپوگرافی شده معادن و منابع طبیعی ایران از زمان پادشاهی تا به الان به روز رسانی نشدن؟ این رو اینجا داشته باشین تا من ادامه رو برای شما بیان بکنم. همزمان میرسیم به بخش غیر قابل باور ماجرا، نجات کامل برخی از دارایی‌ها و تجهیزات که به عنوان پشتوانه روز مبادا زیر حفاظت آکادمی نگهداری می شدن. یه قلم از اون اموال میلیون‌ها دلار شمش و سکه و طلا بود، ذخیره‌ای که برای روزهایی نگه داشته شده بود که اتفاقی در حد جنگ جهانی دوم بیفته و محاصره کامل کشور توسط شوروی رخ بده. هدفش هم این بود که دولت حداقل تا 5 سال توان اداره کشور رو از طریق این پولها و این منابع داشته باشه و بتونه ارتش رو راهنمایی بکنه و بتونه ارتش رو هدایت بکنه. این منابع حساس مالی و نظامی شامل مخازن سوختی و انبارهای ارزاق تا به امروز نه تنها محفوظ موندن بلکه بعضیشون افزایش هم پیدا کردن و وقتی که کشور خودش رو توی شرایط جنگی دید، یگان شاهین با ترفندها و تاکتیک‌های خاص خودش این ذخایر رو بر حسب نیاز ارتش و مردم افشا و در اختیار گذاشت، درست همونطور که باید برای نجات و ادامه حیات یک ملت عمل می‌کرد. و اما مجدداً صحبت‌های جناب آریا رو بشنویم. عملیات نجات خانه‌های شبکه بیسیم، نجات خانواده‌های افسران، نجات بعضی از اسناد مهم تاریخی، طرح‌ها و نقشه‌های بسیار محرمانه توپوگرافی شده منابع و معادن، نجات کامل بعضی دارایی‌ها و تجهیزات که به عنوان پشتوانه روز مبادا تحت حفاظت آکادمی قرار گرفت. یک قلم از اونها میلیون‌ها دلار شمش و سکه طلا بود، جهت استفاده برای زمانی که امکان جنگی مشابه جنگ جهانی دوم یا محاصره ایران توسط دشمن خارجی اتفاق افتاد، دولت حداقل تا 5 سال توانایی اداره کامل کشور از نظر معیشت کامل و اداره ارتش رو داشته باشه. این منابع تاکنون به امانت نزد یگان باقی مونده تا در زمان لازم به مردم تحویل بشه. و اما مورد سوم، عملیات‌های تکاوران شجاع شاهین 715 در بحبوحه انقلاب سال 57. کشور اون موقع توی آتش و هرج و مرج قرار گرفته بود و ارتش به ویژه هنگ‌های ژاندارمری مرزی با تمردهای نیروهای وظیفه و کادرهای پایین دست و آشوبای داخلی روبرو شده بودند. این فضا زمینه شد برای قائله‌های کردستان، خوزستان و ترکمن صحرا. شوروی‌ها با عملیات‌های نفوذی داخلی، توده‌ای، چریک‌های فدایی و مزاحمین در شرق کشور شورش ایجاد کرده بودند و نیروهای روس مستقر در افغانستان چندین پاسگاه مرزی رو اشغال و پرچم شوروی رو اونجا افراشته بودند. در غرب خوزستان و شهرهای مرزی هم وضعیت مشابهی در جریان بود. با سازمان خلق عرب و تحریک مردم محلی برای ایجاد هرج و مرج هم هماهنگی‌های لازم توسط روس‌ها انجام شده بود. توی همچین شرایطی تیم شاهین 715 وارد میدان شد. در اوج خفقان و آشوب در طی 10 روز 16 عملیات بزرگ نفوذی و واکنش سریع در مرزهای شرق، غرب، جنوب غرب و جنوب کشور اجرا شد.
با کمترین نفرات و تجهیزات، مثل یک تیغ جراحی بسیار کوچیک که میتونه یک سینه رو به آرومی بشکافه. چنین سطحی از عملیات واقعا شاید همین الان هم توی دنیا سابقه نداشته باشه. ویژگی بارز این عملیات ها کادر فرماندهی جوان و آماده و حضور پررنگ افسران و درجه داران پاکسازی شده از ارتش و بانوان آکادمی بود. اینجاست که من میخوام به شما نکته ای رو گوشزد بکنم. بله، ما در اون زمان و در جنگ ایران و عراق بانوان تکاور، بانوان شجاع، بانوان آموزش دیده ای رو در گردان شاهین 715 داشتیم که هر کدومشون به تنهایی یک گردان رو حریف بودن و اینجاست که من میخوام برگ زرینی از خدمات ارتش ملت رو اینجا برای شما رو بکنم و اون رو سرگشایی بکنم. در این عملیات به علت اینکه خیلی گستردگی عملیات‌های زیادی وجود داشت، ستوان آریای 21 ساله نابغه به عنوان جایگزین موقت تیمسار سرلشکر یعقوب علیاری توی فرماندهی یگان منصوب میشن و عملیات ها رو هدایت میکنن. در عملیات های شرق کشور مانند گاندوی 13، 1، 3، 4 و 6 شاهین 715 تونست 5 پاسگاه مرزی اصلی ایران رو از لوث وجود روس‌ها، حزب توده و گروهک‌های مزاحم پاکسازی و پرچم ایران زمین رو دوباره به اهتزاز در بیارن. این عملیات ها به نام پرسنل ژاندارمری ثبت شد و روحیه افراد رو تونست تقویت بکنه. خیلی از این عملیات هایی که من امروز دارم در موردش برای شما صحبت میکنم به اسم دیگران نوشته شده، به خاطر اینکه قرار بوده این گردان در سایه و به صورت محرمانه عملیاتاش رو انجام بده. ستوان آریا موفق شد 3 افسر، 4 درجه دار و 3 سرباز ارتش سرخ شوروی رو اسیر بکنه. 2 سرباز هنگ مرزی عضو گروهک مزاحمین و 3 نفر از کادر بالای سازمان فدایی خلق و معاون شاخه نظامی حزب توده در دفتر خراسان رو دستگیر بکنه. برای 3 ساعت 3 پاسگاه مرزی افغان که اکثرا هم روس بودن به تسخیر شاهین 715 در میان. این باعث میشه که سایر پاسگاه‌های تسخیر شده توسط شورشی‌های چپی تخلیه بشن و پرچم ایران دوباره در اونها به اهتزاز در بیاد. آریا تمام آموخته‌های آموزشگاه‌های خارجی و استاد راستین و پدرش رو در اولین جنگ روانی واقعی به کار گرفت و تونست اسناد، تجهیزات مخابراتی، سلاح و مهمات رو از 3 پایگاه جمع‌آوری و به نقطه نامعلومی منتقل بکنه. خودروها و تجهیزات منسوب رو تخریب بکنه. تاکتیک و سیاستی رو اونجا اتخاذ میکنه ایشون که روسی‌ها هیچ واکنشی رو نمیتونن نشون بدن. قبل از بازپسگیری از تمامی پاسگاه‌های تسخیر شده عکاسی میکنن و چندین گروگان رو هم به همراه میارن با خودشون. این افسران یاد گرفته بودن که وقتی که بحث مرز و خاک و حریم ملی پیش میاد دیپلماسی مردوده و تبدیل میشن به یک هیولای خشمگین. نه، اشتباه کردم، ببخشید، تبدیل میشن به یک شیر پارسی بسیار خشمگین که فقط توی عمل کارهاشو نشون میده. و اما در ادامه در ساعت 4 صبح توی این نقطه نامعلوم ستوان کاوه افسران و درجه‌داران روس و اعضای گروهک ها رو به مجاهدان احمد شاه مسعود تحویل میده. در همون سحرگاه 3 سرباز روس که تمام سرتاپاشون با پرچم ایران رنگامیزی شده بود آزاد و به سمت پاسگاه‌های خودشون هدایت میشن. اینجاست که جنگ روانی میاد صورت میپذیره و اثرات خودش رو نشون میده. عملیات‌های آذر، تارا،
نگار، سرمه، بهبود و بهرام در شمال غرب کشور دقیقاً مشابه همین عملیات‌های شرق اجرا میشن که نتیجهش میشه نفوذ، پاکسازی، تسخیر و بازپسگیری، اونم با دقت مثال زدنی این قهرمان‌های ایران زمین. این اسامی که اینجا من برای شما عنوان کردم اسامی مستعار این درجه‌داران قهرمان ایران زمینه. خب عزیزان دلم، دور شما بگردم، این ویدیو رو من تبدیل به 2 قسمت کردم و هنوز این ویدیوی جذاب و هیجان انگیز ادامه داره، ولی از اون جایی که بی نهایت سنگین میشد تایم این ویدیو و 2 ساعت ویدیو برای وایرال شدن داخل پلتفرم یوتیوب اصلا مناسب نیست و ما قصد داریم که این دلاوری های این سلحشوران رو بیشتر به مردم نشون بدیم، من این کار رو انجام دادم. خدا میدونه که هیچ هدف دیگه ای پشت این کار نبوده، به خاطر همین این بنده حقیر رو حلال بکنید و تا میتونید این ویدیو رو برای بقیه مردم اشتراک گذاری بکنید، تا میتونید از لایک و حمایت و کامنت های خودتون ما رو محروم نکنید و بگذارید که روایت این دلاوری های قهرمان ها و سلحشورای ایران زمین بیشتر به مردم نشون داده بشه. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما، خاک پای تک تک شما عزیزان جلال هستم.